میره اونجا یه سه دختربازی با دخترای باحال و دوست داشتنی روز یه سه تا میاد اینجا تایلند. روسیه منو باهوش میکنه، با منو زرنگ میکنه. دوست دختر من هر شب که میخواد بخوابه دعا میکنه میخوابه. تو دوست داری تایلند بیست باشه یا روسیه؟ خودت هم کم کم شبیه بودا میشی. با لباس خواب میرم تو دیسکو دیگه. هم کل تایلند یک کشوره، پاتایا اصلا خودش یک کشوری. تایلندو از همه کشورها بیشتر دوست دارم. من پاتایا رو نه حالا اصلا برای دختربازی. دوستان سلام، با یه ویدیو دیگه در خدمتتونم. امروز اومدیم با دوستان آقا دنی، یکی از یوتیوبرهای خوبمون، آقا فربود تو ویدیو قبلیمون دیدید. می‌خوایم بشینیم یه گفتگویی داشته باشیم. حالا یه معرفی باز خودمون رو می‌کنیم. ایمان گلشاه. این ویدیو قراره به 3 تا پارت تقسیم بشه. یه پارتش توی کانال من پخش میشه، یه پارت توی کانال فربود و یه پارت هم توی کانال دنی جان. حالا 3 تا پارتش قراره بکنیم دیگه. ایشون هم نیم دوست دختر من، نیم سی های تو کامرا. تایلندی و ایرانی با هم بود، کلا ترکیبی میزنه. خب فربود جان شما شروع کن. عزیزی بذار من این واترملون شیکمو بگیرم داداش. تو یه دونه واترملون کامل سفارش دادی؟ دیگه زدم به بدن دیگه. ولی چه قشنگ توقع انقدرشو نداشتم خدایی. به تایلند خوش آمدید. عزیز منی، شما خوبی؟ قربان شما خوبی؟ مرسی قربونت برم ایمان جون. اولین ویدیویی که دارم با دنی میگیرم. قربونت برم. مرسی. باعث افتخار منه. قبلا با دنی یه دونه ویدیو گرفته بودم برای سال نو بودش، نیو ایر بودش، با هم یه ویدیو گرفته بودیم. حالا میخوام یه سری سوالا ازم بپرسیم از شرایط زندگی توی روسیه. حالا دوستان سوال دارن یا من از تایلند به حال هستن الان اینجا و راجع به ایران یه سری سوالا میخوایم مطرح کنیم و باحال جذابه. آقا من سوال اولو میپرسم از دنی. سوال دارم. داداش شما چند سال اینجا زندگی میکنی؟ چیکار میکنی؟ کارت چیه؟ یه توضیح بده. من حدود 8 ساله که تایلند زندگی میکنم و اوایل زندگیمو یعنی اصطلاحاً لندینگمو تو پاتایا داشتم. واسه حدوداً 1 سال و نیم 2 سال من تو پاتایا بودم. توی کلاب و اینجور چیزا کار میکردم. بعد از این به نتیجه رسیدم که بله توی پاتایا توی واکینگ استریت توی کلاب و اینجور چیزا بودیم و میرفتیم میومدیم و اینا. بعدن کم کم به نتیجه رسیدم که کار تو واکینگ خیلی کار مناسب من نیست. این شد که اومدم بانکو کم. الان کاری که انجام میدم کارهای بیشتر آموزشیه، مثلا با دانشگاه‌ها کمپ مثلا زبان و یه سری هم سمینارها. بالاخره دیگه هر کاری گیرون بیاد میدونید دیگه باید انجام بدیم دیگه. آره الان بانکو ساکنم. معمولا بچه‌ای که اینجا میرن بانکو خیلی‌هاشون مثلا از زمان کرونا مخصوصا اینجوری شد که میرن توی داستان معلمی و این چیزا، چون یکی از بهترین شغلاست که معمولا حالا واسه خارجی‌ها و ما ایرانی‌ها بیشتر که مثلا تو تایلند به هر کار خودتون میدونید یاد پیدا نمیشه، درست حسابی کار نمیدن. معلمی کسی که حالا مثلا لیسانس داشته باشه یه سری چیزا لازم داره میتونه راحت معلمی کنه. درآمدش هم نسبت به شغلای دیگه خوبه و آبرومندانه تره. خیلی بهتره. برای یه مدتی بخوای کار بکنی به نظر من اوکیه. برای یه مدتی کار کردن خاصی نداره. شغل معلمی به نظر من نظر شخصی سعید کاملا. آره یه آینده خاصی، ولی برای یه مدتی مثلا حالا 1 سال 2 سال 3 ساعت بازم بستگی داره شما با کجا قرارداد ببندی، کجا کار بکنی، شرکت باشه، مستقیم باشه. یه سری مثلا با آژانس‌ها هست، به اینا خیلی بستگی داره چون اصلا حقوقا خیلی فرق میکنه. آژانس‌ها با مستقیم با مدرسه قرارداد بستن. آره دیگه. ولی در کل من پیشنهادم اینه که اگر کسی مثلا برای معلمی بخواد بیادش تایلند، مثلا در حد 1-2 سال یا 3 سال مثلا روش فکر بکنه، بعدش آینده خاصی نداره. من فکر می‌کنم میونه کلمه کسی که اصلا بتونه مستقیم با مدرسه قرارداد بنده شاید حقوقش 2 برابر خیلی حالا 2 برابر نه تقریبا، ولی بیشتره. آره حالا دنیل مستلزم خیلی چیزا سعی بخواد قرارداد مدرسه. اول اینکه باید پاسپورت اول همه بور باشی، چهره باید خارجی. پاسپورت مهمه، چهره خیلی مهمه، اکسنت خیلی مهمه، داشتن مدارک مهمه، اینکه تو چه مدرسه‌ای می‌خوای بری مهمه. اینترنشنال اگه بری یه جورایی تقریبا کل زندگی تو باید ددیکیت بکنی در مورد اون مدرسه. اینترنشنال. من اصلا یه چیزی یعنی تجربه تقریبا 15 سال زندگیم اینجا یه چیزی رو به من فهموند توی تایلندی که کلا خوش‌تیپ بودن تاثیر داره. تو همه کارا اینجا تاثیر داره. یعنی خوش قیافه، قد بلند، نمیدونم خوش چهره، اصلا این تو همه کارا تاثیر میذاره. مثلا من خودم قبلا رفتم توی کلابی کار کردم، حالا آشنایی داشتم که تو اون کلاب کار می‌کردم. مثلا من رفتم خب اینجا خارجی نمیگیره، ایرانی که اصلا راد نمیدن. خب مثلا من خوش‌تیپ رفتم اونجا یا مثلا استایلش داشته باشی اصلا با چیز آره چرا نه فلان بیا، اصلا مشغول کار شدم اونجا. این خیلی تاثیر داره تو این کار. خیلی تاثیر داره تو همه جا. اصلا شما یه شهرستان هم که میری، تو شهرستان مثلا یه خارجی میبینن، اصلا شما خوش تیپ هم نباشی یعنی معمولی باشی، خیلی حال میکنن تایلندیا، میبینن مهمون نوازی میکنن، نمیدونم با گرم میگیرن. یه جمله دارن که میگن لامق، مثلا همون هنسم یا مثلا خوش تیپ، اینو همیشه به کار میبرن. مثلا هنسم منو بهت بگن تموم. هر جا میری بهت میگه هنسم. این هنسامه نکته کلیدیه.
اینجا لاومق. این نکته خیلی کلیدیه، خیلی به کار میبرن و به کار دیگه خیلی جاها آدم میتونه استفاده بکنه. حالا تایلند من میخوام سوال چالشی‌تر بپرسم از جفتتون. تو رو خدا رعایت شؤونات هیزم و آروم هیزم برید، شؤونات اسلامی رو رعایت کنید. آروم هیزم بزنه گرم شی. کسایی که دنبال دختربازی ان و تو این فازا تایلند کشور مناسب‌تری واسهشون. من میخوام شما تجربیاتتون رو تو این بگید. مثلا این درسته نیست یا واقعا کسی که مثلا خانواده باشه دنبال مثلا خانواده تشکیل دادن باشه اینجا جای مناسبیه واسش یا نه صرفا بعد پلی بوی باشی مثلا اینجا باشی؟ نظر شما چیه؟ تو نظرتو بگو بعد من نظر. خواهش میکنم. به نظر من کلا تایلند یه کشوری بیشتر واسه مجردا و اکثرا پسر مجرد خوبه. خب نظر من، چون که تایلند خودش بندازه کافی دختر داره و چالش بین دخترها اینجا خیلی باله و ما اصطلاحا میگیم مثلا اون برگه برنده‌ای که همه خانوما توی همه جای دنیا دارن توی تایلند نیست، چون که خود تایلندی‌ها به قدر کافی دختر دارن و بهتره واسه پسر مجردی مثلا کاری که راهی که من خودم رفتم جلو که مثلا اول اومدم اینجا زبانشون یاد گرفتم، فرهنگشون یاد گرفتم، بعدش هم حالا دارم تلاش میکنم که از تایلند بالاخره حالا ازدواج بکنم، زن بگیرم. این نظر منه که و زبان اینجا خیلی مهمه. شاید مثلا شما توی کشور اروپایی بری زبان رو بلد نباشی قطعا خیلی مهمه ولی کارت راه میفته تقریبا، ولی اینجا زبان بلد باشی اصلا یه آپشن داری، انگار مثلا یه چیزی اضافه داری. مثلا من الان تو روسیه قطعا باید زبان بلد باشی ولی مثلا زبانم بلد باشی با یه مثلا روسی صحبت کنی اصلا نمیگه ای ول فلان تو زبان بلد، اینجوری نیست. مثلا میگه اینجوریه، مثلا باید بلد بشی اصلا. خب یا تو اروپا هم اینجوریه ولی اینجا مثلا با زبان اینا دو تا کلمه صحبت می‌کنی تحویلت میگیرن، با اصلا نرخات تغییر میکنه، پرایزا مثلا یه چیزی میخوای بخری حالا نه جای شیک و شسته رفته، نه مثلا بازار چیزی به تخفیف بیشتر میدن، خیلی آپشن حساب میشه زبان کرد. دقیقاً همینجوری. من بخوام راجع به بگم دخترای تایلندی که حالا مثلا داخل پاتای هستن برای مجردا خوبه، به نظر من تایلند بهترین جاه. اگه از لحاظ ببین هم مجردا اینجا میتونن بیان لذت ببرن، هم متأهلا میتونن بیان. کلا تایلند کشوریه که برای هر جور افرادی یه منطقه، یه شهری، یه چیزی درست کرده. خب پاتایا یه حالا اسمش که در رفته به خاطر دختربازی، خب واقعا هم هست، یعنی دختر زیاده اینجا، بالاخره سبکش یه ذره فرق میکنه ولی جایی که خانواده‌ام میتونه زندگی کنه. شما دو تا خیابون بری اونورتر دقیقاً همین جایی که ما هستیم الان جامتین، اینجا مثلا سبک خانوادگیه، حالا یعنی همه جوره هست ولی خب شما دو تا خیابون بری اونورتر اونجا اصلا عشق و حال نیست طرف حتما تو پاتایا زندگی کنه. شما از این سه تا شهر توریستی بانکوک و پاتایا پوکت میری بیرون قضیه کاملا فرق میکنه. اصلا شما بری شهرستان یعنی شهرهای دیگه، حالا نه اصلا شهرستان، مثلا شهرهای معروفی هستن مثل چیانگ مای، چیانگ رای، هواهین، خود اصلا سبکش خیلی فرق میکنه. اصلا خود چونبوری آره بانکسن کلا شاید 1 ساعت با پاتایا فاصله داشته باشه ولی اصلا سبکش کلا با پاتایا فرق میکنه. پاتایا چون خب معروف شده، شهر معروفیه، خیلی از خود تایلندیا از بقیه شهرها یعنی شهرستان‌ها همشون میان سمت پاتایا، کسای دختره که بخوان کار بکنن. ولی ببین کلا دخترای تایلندی نظر من اینه که توقعشون پایینه. شما قبول داری؟ یکی از نقطه قوت‌های دخترای تایلندی قطعا اینه که سطح توقعشون خیلی پایینه. ببین مثلا گشنت باشه، حالا رستوران خوب باشه میتونی بری اوکیه ولی بغل خیابون هم یه چیزی باشه بگیری اون راضیه. دخترای کم توقع و صاف و ساده، یعنی با همین شرایط خودشون اصلا با یه دمپایی و موتور باهات میان دیسکو کلاب هر جا که بری هیچ مشکلی نه، همه جا باهات میان. آره. دقیقاً یه تایلندی رو بعضی موقع شما می‌بینی پشت یه مرسدس بنز شیک اصلا ولی پیاده میشه می‌بینی دمپا یه واسم در اون حد بگم مثلا یه کارگره اصلا دمپایش بارش لباس تیشرت کثیف ولی پشت با لباس خواب میرم تو دیسکو دیگه، هممون میدونیم دیگه. بعد یه چیزی من فقط خواستم بگم، ببین پاتایا به نظر من اصلا یه کشور دیگه، من اینجوری میگم کل تایلند یه کشوره، پاتایا اصلا خودش یه کشور دیگه است. ببین من چیزی که تجربه کردم اینه که تایلند یه جوری مثل کشور مثل آمریکا ایالتیه، مثل تقریبا ایران خودمون نیست. ایران خودمون وقتی یه چیزی دستور میشه تا کل کشور میره، همه جا یه شکله. ولی پاتایا، بانکوک، پوکت، اینا هر کدومشون شهرداری‌ها و فرمانداری‌های خودشون تصمیماتی میارن. مثلا کلا تو جنوب آسیا کلا مردم یه جوری ان که مثلا گاورمنتشون یعنی اون دولتشون یه قانونی میذاره اینا خیلی سخت و سخت رعایت میکنن. یه جورایی انگار چی میگن ترسوی جنگی نه، منظور ببین اینجوری بهشون از بچگی بهشون تو کالچرشونه. یعنی اون موقع شما یادت مثلا میگم ماسک بزن، شما توی کوچه خلوت یه نفرم بود ماسک زده بود، مثلا ما میرفتیم میذاشیم اینجا، خب اینا اینجا همه جا میزدن.
خیلی اطاعت میکنن. نمیدونم چه جمله‌ای واسش پیدا کنم. آره. خیلی آره این چیزاشون هم خوبه یه وقتایی، هم ممکنه یه جایی هم خوب نباشه. یه سیستمشون اینجوریه دیگه. یه چیزی بخوام بگم در مورد تایلند بخوام که یه کلمه بگیم، احترام. یعنی مثلا من همیشه بین مهربونی یا احترام مثلا بین این دوتا بودم، ولی نامبر وان واقعا چیزی که توی این چند ساله هیچ وقت واسه من تکراری نشده، اولیش احترام، دومی مهربونی. یه دونه نکته میخوام بگم برای کسایی که میخوان بیان تایلند، مثلا اینا چون خیلی احترام میذارن به پادشاهشون، به کلا پدر مادرشون، پدر مادر، به اصلا چیزی که مذهبشون بودا خیلی احترام میذارن. یعنی من یه چند تا کلیپ دیدم مثلا دیدی میرن جلوی بودا مثلا این حرکات انجام میدن، اونا به نظر من یعنی جالب نیست، یعنی نباید باشه، اصلا جالب نیست. چون تو کشور ما یه آهنگی به فان میگیرن. آره دیگه. اینجا خیلی حساسن. در اصل تایلند کشور خیلی مذهبیه، فقط مذهبش اینطوریه که آزاده، ولی کشور خیلی مذهبیه. دوست دختر من هر شب که میخواد بخوابه دعا میکنه میخوابه. اصلا تایلند خیلی مذهبیه، ولی هر شب که میخواد بخوابه یعنی بغل من یه دعا میکنه، واسه سجاده یه دعا میکنه بعد میخوابه. یعنی همیشه یه بودا زیر بالشتش، یه دونه مثلا ما آیت الکرسی مثلا داریم، یه قرآن کوچی مثلا همیشه میرفته مدرسه میذاشت مادر. کم کم شبیه بودا میشی. زور دارم. من میخوام بدونم که شما فقط چندین سال، 8 سال، 15 سال، 8 سال من همینجا زندگی کردم، کدوم شهر تایلند شما بیشتر میپسندی؟ برای همه چی دیگه، حالا زندگی، اشغال بکنی، راحتی، درآمد، یه جایی که مثلا میخوای بری زندگی بکنی، حالا میخوای بیای تایلند شما یه خونه بخری، میخوای بری یه جا زندگی کنی، کجا رو انتخاب میکنی؟ زنگ میشه بزنیم. شما بگو. من مثلا دور تایلند و بالای 10 بار گشتم، یعنی شاید تک و توک شهر کوچیکی باشه نرفته باشم، شهرهای بزرگ همه رو رفتم. یه بار نمیگم چندین بار. من عاشق مسافرت کردنم، حالا ویدیوهام هست توی چنلم که رفتم این ور اون ور ویدیو گرفتم. الان بخوام مثلا من کلا یه جا بمون نیستم دیگه، خودت میدونی. خب من یه جا بمون نیستم، ولی بخوام به عنوان مثال یه جا رو تایلند انتخاب کنم، من ترجیح اینه که برم سمت جنوب تایلند. جنوب تایلند. آره مثلا من کراوی رو خیلی دوست دارم واسه اینکه بمونم اونجا. من از تایلند از زمانی که اومدم، من تو اکثر ویدیوام گفتم چون من شمالی ام، مازندرانی ام، عاشق طبیعت و سرسبزی، اصلا اینه که منو میکشونه تایلند هست. جنوب خیلی بعد اونجا خیلی طبیعتش بکره. خب یعنی من میرم اونجا، یعنی صبح خودکار اتوماتیک 6 صبح بیدار میشم از خواب. خب هرچند اینجا هم زیاد متفاوت نیست، همه جای تایلند سرسبزه، ولی اونور خیلی بهتره. بعد جزیره زیاد داره، جنگل داره، نمیدونم. من چون با مود من ترجیحم حالا یا کراویه یا پوکته و اون تا آخر عمرت زندگی کنی یا میخوای مثلا دیگه اونجا رو انتخاب می‌کنی دیگه، چالش داری میذاری. همون مثلا پوکت، حالا آدم بزرگتر همون دیگه میگم پوکت مثلا میری جنوب. میرم جنوب معمولا. تو کجا؟ من قطعا بانکوک. من با حرف ایمان کاملا موافقم، ولی این برمیگرده به لایف استایل و اون دیدی، اون چیزی که شما از زندگی میخواید. آخه من پایتخت زندگی بکن نیستم، از اول از دقیقاً همینو میگم. الان مثلا ما تو روسیه بارها تصمیم گرفتیم بریم مسکو و آخرش من گفتم ولش کن، من مسکو نمیتونم، با اینکه یکی از بهترین شهرهای دنیا، جزو 4-5 شهر بازی. آره من آره اتفاقا همینش قشنگه. ببین تایلند خیلی واسه همه جور چیزی داره. مثلا من بانکوک، حالا مثلا من چرا من اولی که مثلا بالاخره یه آدمی ام که دنبال تک و یوتیوب و جشنواره و روابط بین آدما و چه میدونم پول پارتی‌ها و حالا اینجور چیزا رو اگه ببینی، من کلا روابط لایف استایل بین آدما رو توی تایلند سعی می‌کنم پیدا کنم. نه تنها توی تایلند، حتی کسای دیگه هم باشن. اولین کاری که مثلا غذای مورد علاقتون چیه، چه موزیکی گوش میدید، زبانتون چطوریه، حروفتون چطوره، مثلا من اینا رو خیلی واسم جذاب و جالبه. کنار این انواع جشنواره‌ها و کلا رنگ و نور و موزیک و سینما و کنسرت و اینجور چیزا رو مثلا من خیلی دوست دارم. این خیلی جالبه که حالا ما نمیتونیم بگیم این بده اون خوبه، خیلی جالبه که تایلند هر دو تا رو داره، همه جور سیستمی رو داره. من مثلا همین صحبت که شما میگم برادرم اینم همینجوره، مثلا واسش کار جور شده میگه آقا پاشو بیا بانکوک، ول کن شهر سوراتانی، 4-5 سال سوراتانی اصلا نمیاد هیچ جا. میگه چرا؟ میگه من مودم طبیعت، من برای چی بیام تو ترافیک بانکوک، برای چی بیام تو خرج بانکوک، برای چی بیام تو شلوغی تایم. من این حرفش کاملا درسته ها. ببخشید دلیلی که من اصلا شهرستان زندگی می‌کردم، هر سری می‌مدم پاتایا، دوستای ایرانی میگفتن آقا این همه جا تو چرا میری شهر، چیکار داری اونجا؟ من توی سورین زندگی می‌کردم، یه شهری 500 کیلومتری اینجا، شهر توریستی نیست، شهر کوچیکی هم نیست، شهر بزرگی خیلی هم معروفه، ولی مثلا خب خارجیایی که لوکالن، مثلا اینجا زن دارن، بازنشستن، بیشتر اونجا زندگی میکنن، آلمانی، انگلیسی ولی من اونجا حال می‌کردم. الانم به انتخاب خودم باشه، یعنی شرایط باشه، میرم بازم یه جایی مثل این. تو انتخاب کردی پوکت دیگه، سوخت. آره نه منظور پوکت هم آخه همچین مودی به من میده. بخاطر میگفتم کراوی، مثلا گفتی تا آخر عمرت، گفتم پوکت. تو بانکوک. من بانکوک. خودت چی؟ من پاتایا.
پاتایا ای من این من دخترباز. پاتایا رو نه حالا اصلا برای دختربازیش نه بابا من واسه من ایمان مثل روز روشن. هر چی میشه میگه دخترباز چسبونده به ما این. پاتایا ببین کلا کسی که کلا نه پاتایا معذرت کسی که تایلند میاد کلا آقا این میگه دخترم 8 ساله با می هم اصلا اصلا داستان می تو خونه چی نکنه چیکار نه من پاتایا رو میدونی برای چی دوست آره دارم. بذار توضیحش بده پاتایا رو پاتایا یه جا حالت مرکزه، هم نزدیک بانکوکه. من دریا دوست دارم، خب یعنی دوست دارم نزدیک دریا باشه، اصلا انرژی بهم میده دریا. حالا پوکت هم دوست دارم ولی میخوای همه رو داشته باشی فهمیدم. ببین پاتایا بیسمو میذارم پاتایا، خب مثلا بخوام زندگی بکنم پاتایا زندگی میکنم، ولی خب مثلا پوکت میتونم برم بمونم. من گفت برای زندگی گفتم بیسمو میذارم چون پاتایا با بانکوک 1.5 ساعت راهه، به همه جا نزدیکه، نهایت 2 ساعت 3 ساعت، فقط به جنوب دوره. آخه تو دلایل جنوب به همه جا به دوره. دلایل خودت آره. داری دیگه. مثلا واسه من اصلا به مثلا بانکوک دور باشم یا نزدیک واسه مثلا مهم نه من خب از شلوغی منم دورم، ولی خب بعضی موقع آدم دوست داره بره بانکوک پایتخت یا یه چه می‌دونم کنسرتیه، فستیوالیه، به قول نه دیگه قرار شد بیرون نریم از اونجا. نه زندگی بری سر بزنی سر گفتم. دیگه نه که نمیتونی بری پیش آره، آقا ما میخوایم زندگی رو ببینیم میذارم. بی خیال میخوام بری پاتایا- پوکت ما رو ول کنی. پاتایا بهترین جایه برای زندگی. پس ببین من فکر میکنم بچه‌ها حسابی حالشون میبرن دیگه، چون که الان ببین 3 نقطه تایلند رو داریم چیز میکنیم پوشش. ایشون پوکه، پاتایا، منم بانکوک. جالبش اینه که چه چیزایی میشه در آینده ازش در حالا من آورد. چند بار با فرباد حالا خیلی مثلا تلفنی ما همیشه با هم در ارتباطیم، بارها باهاش صحبت کردم. به فرباد گفتم من کلا آدمیم که تایلند رو از همه کشورها بیشتر دوست دارم. من موقعیت داشتم و دارم که برم یه کشور دیگه اصلا واسه همیشه بمونم، ولی دلیلی که میام تایلند هر سری با اینکه پاسپورت ایرانی خیلی قوی نیست، مثلا یه ویزای توریستی باید بگیری یا مثلا اگه بخوای اینجا بمونی حالا داستانای تمدید خودشو داره، به خاطر این فقط میام چون اینجا رو واقعا دوست دارم. یعنی تایلند یکی از فیوریت کانتریام توی دنیا، ولی دوست ندارم کل سال اینجا باشم. دوست دارم کل سال دوست دارم. آره مثلا 365 روز سال دوست ندارم دیگه اینجا باشم. دوست دارم مثلا بیام اینجا 4 5 ماه 6 ماه بمونم، دوباره برم 2 3 ماه، نه اینکه طولانی برم، 2 3 ماه برم مودم عوض شه. من این مود کشورهای دیگر رو میگیرم، رو خودم احساس میکنم تاثیر مثبت میذاره، رو به پیشرفت میرم، حالا تو زمینه‌های خودم فعالیت میکنم. من تو ویدیو قبلی با فربود گفتم من سریع وقت پیدا میکنم، یعنی من اینجا بمونم میشم عین خود تایلندیا. به خاطر همین دوست دارم اون اینترنشنال باشم، یعنی یه من چیزی خیلی باشم دوست دارم. من با همه قشر و همه کشورها بتونم کنار بیام. یه سوالی که من فقط ازت بپرسم ایمان جون، اگه قرار باشه بیست باشه روسیه یا تایلند، یکم راجع به روسیه و تایلند اگه موافق باشی سوال کنم. بیس اگه باشه تو دوست داری تایلند بیست باشه یا روسیه؟ به من درصد بگو، مثلا بیس چند درصد هم روسیه باشه، چند درصد، مثلا 5 مثلا 60 40 نمیدونم. اصلا خود اون درصد از 100% چند درصد زندگی دوست داری توی روسیه بگذره، یا مثلا توی یک سال چند درصدش دوست داری توی روسیه باشه یا خونه اصلی اونجایی که احساس می‌کنی مثلا چی میگم هوم سویت هوم خونه خودمه، اون حسشو کجا داری؟ تایلند یا روسیه؟ من همیشه همیشه میگم مثلا به مارینا مثلا میگم کارهای اقامتم یه ذره مثلا مونده تا پاس روستینگ بیاد، مثلا میگم که پاس روستینگ ما بیایم لوکیشنمون رو بکنیم تایلند، از تایلند اون سفرهایی که می‌خوایم بریم و بریم. قبل اینکه برم روسیه یه داستان بود، بعد اینکه الان اونجا زندگی می‌کنم یه داستان دیگه است. اینجوری بخوام کوتاه توضیح بدم، از اینکه دارم روسیه زندگی می‌کنم خیلی حال می‌کنم. یعنی منم قبلا دیدم یه جوری دیگه به روسیه بود، یعنی همینقدر که اینجا رو دوست دارم واقعا روسیه رو دوست دارم، چون روسیه منو باهوش میکنه، با منو زرنگ میکنه، خودمو میگم. یعنی فکر و ایده‌ام همیشه اونجا آدم میخواد پیشرفت کنه دیگه، من دنبال پیشرفتم. خلاصه جوابتو بگم یه جورایی 50 50 است. اینجا رو به خاطر آب و هوا و طبیعتش دوست دارم، روسیه رو واسه این دوست دارم که من دختربازیش این دوست نداری؟ والا دختربازی می‌کنم جفتش روسیه فکر می‌کنم دست کمی از روسیه می‌خواستم بگم روسیه بهتره. یه چیزی هست هر دو دست میگیری، میره اونجا یه سه دختربازی با دختره باحال و دوست داشتنی، روسیه سه تا میاد اینجا یه تایلند. روسا رو می‌بینه بلند یا قد مارینا رو به جون من نندازیم. مثلا یه مقایسه بکنم خانمای تایلندی خیلی هم عالی. دخترای تایلندی بیشتر دنبال زندگی هم مثلا مثل مادرای ما، مادر بزرگای ما تو اون فاز مثلا یه جور راحت طلبن. میگن نه تو فردا مسابقه نری، یعنی تو رو به سمت هدفت با لگد هول میده، یعنی که آروم هم هولت نمیده،
میزنه میگه برو سمت هدفت. این تنها چیزیه که من، یعنی بزرگترین چیزیه که دلیله که من رفتم سمت دختر روس این بود. چیزی که هست اینه که تایلندیا به شدت راحت ترن، یعنی راحت تر با این موضوع کنار میاد. تو روسیه، تو ایران ما دنبال کارخونه زدنیم، دنبال اینکه آیتی خفن بشه، دنبال اینکه پزشکیمون بره بالا. تایلند اینجوری نیست که میتونه درینک بیشتر بخوره، کی رفته بیشتر مسافرت رفته، کی بیشتر رفته فلان دیسکو و اینجور چیزیه.